اگه دچار علائم خفیفی شبیه سرماخوردگی شدین، مثل تب، سرفه‌های خشک مکرر، آبریزش بینی، بدن درد و توی این فکر هستین که من دچار سرماخوردگی ساده شدم یا آنفولانزا گرفتم یا دچار آلرژی به چیزی شدم یا سینوزیت گرفتم و یا شاید کرونا گرفتم، باید بگم راهش این نیست که توی اینترنت سرچ کنید یا از این و اون بپرسین که دچار کدومش شدم و بگردین که فرق آنفولانزا با کرونا چیه. راهش اینه که خودتون رو حداقل برای 7 روز و ترجیحاً 14 روز قرنطینه کنید و برای درمان از مسکن‌های معمولی استفاده کنید و توصیه‌های عمومی که برای درمان‌های سرماخوردگی میشه رو رعایت کنید. مثلا خودتون رو ببندید به سوپ گرم. به پزشک اورژانس هم مراجعه نکنید و لزومی نداره تست انجام بدید، برای اینکه کرونا در مرحله اولیه‌اش تشخیص افتراضی‌های زیادی داره و به هیچ وجه نمیشه با این علائم با قاطعیت گفت شما دچار سرماخوردگی ساده شدین یا آنفولانزا گرفتین یا در مرحله اول کرونا هستین. چون در شرایطی که تمام کشور دچار اپیدمی کرونا شده، هر کسی که هر علائمی شبیه مرحله اولیه کرونا داره رو باید کرونا فرض کرد و لا غیر. شما خودتون رو قرنطینه کنید. اگر در پایان زمان قرنطینه حالتون خوب شد، میتونید به جامعه برگردید و نیازی به تست نه در مرحله اول دوره قرنطینه شما هست نه در پایانش. ولی اگه خدای نکرده در طی دوره قرنطینه حالتون بدتر شد، باید با شماره 4030 تماس بگیرین و یا به سایتی که وزارت بهداشت برای همین منظور تدارک دیده مراجعه کنید. آدرس اون سایت رو در کپشن گذاشتم. در همه کشورها مراکزی وجود داره که افراد مشکوک رو از طریق تلفن پیگیری و مانیتور میکنن و به خوبی شما رو راهنمایی میکنن که الان شما در وضعیتی هستید که لازم خونه باشین یا برین تست انجام بدین یا خودتون رو به مرکز درمانی معرفی کنید. به این ترتیب بی جهت بار بیمار مرکز درمانی زیاد نمیشه و افرادی هم که کرونا ندارن با مراجعه بیمورد مرکز درمانی کرونا نمیگیرن. توجه کنید این ویدیو درباره علائم خفیف هست. اگر از همون اول حالتون از حالت خفیف بدتر هست، مثلا دچار تنگی نفس شدین، همونطوری که گفتم با شماره 4030 تماس بگیرین و یا به سایت وزارت بهداشت مراجعه کنید. حالا چرا نباید اگه علائم خفیف داشتیم به مرکز درمانی مراجعه کنیم؟ برای اینکه تراکم وجود ویروس در مرکز درمانی بیشتر از نرم جامعه هست. ممکن اصلا کرونا نداشتین و تازه با مراجعه بیمورد مرکز درمانی کرونا رو اونجا وارد بدنتون بکنید. مثلا دیگه اینکه بالفرض که تست کرونا انجام دادین مثبت شد، چون دارویی برای کرونا هنوز از طرف مراکز معتبر معرفی نشده، بنابراین کار خاصی نمیشه انجام داد. حالا ممکنه کسی بگه من دچار علائم سرماخوردگی شدم ولی دائم اضطراب دارم، نکنه کرونا گرفتم. حالا باید چیکار بکنم؟ باید بگم اگه این علائم با مختصر دارو درمانی بهبود پیدا میکنه، یعنی اینکه سیر بیماری در بدن شما تموم شده و پایان این سیر ربطی به این موضوع نداره که فرد به این ویروس مبتلا بوده یا نبوده. اگه مبتلا بوده و اکنون دوره بیماریش تموم شده، یعنی فرد تا حدی ایمنی پیدا کرده. ولی اگه مبتلا نبوده، صرف یک آزمایش منفی به این معنا نیست که به ویروس مبتلا نخواهد شد. بنابراین مردم اصلا درگیر این مشغله ذهنی که آزمایش من منفی شده یا مثبت نباشه.